خب به نام یاد خدا روز اول عید هستش. ببخشید من مقدار فاصله افتاد بین کلاس ها، تقریبا یک هفته هستش و فیلم نمیگیره. تقریبا یک هفته که نه 4-5 روزیه من یه عملی داشتم، عملم انجام شده، نباید بشستم پشت کامپیوتر، ولی خب یک ماه استراحت مطلقم، ولی خب چون این پروژه رو در واقع طرف مقابل به من داده و باید ببریمش بالا و هدفم این بودش که دپلوی کردن رو یاد بگیره و ببریمش بالا براتون قرار بدم. خب حالا انشالله دو راه همینجوری داره ساخته میشه و قرار میگیره انشالله تو سال جدید یه سری موارد رو حتما بیشتر خواهیم کار کرد. از جیکوئری خواهد بود، کاملترش جکسش خواهد بود، پلاگیناش خواهد خود جیکوئری، بحث اکما رو که گفتیم، بحث ریاکت خواهد بود، ریاکت پروژکت خواهد بود، لاراول پروژه های جدید خواهد بود، لایو وایر خواهد بود، لاراول API، همه اینها رو بررسی خواهیم کرد. سعی میکنیم حتما یه پروژه فروشگاه خواهم داشت فیلم بگیرم براتون یه دور جداگونه میذاریم. ویو خواهد بود، گرفته خواهد شد، ریاکت نیتیو خواهد بود. من اینا رو به امر اینجا می‌نویسم چون قبلا نوشتم چون قرار هستش که امسال حتما بزنم. پایتون هم که داریم میگیریم، حتما هم جنگو رو خواهیم داشت و انشالله امسال یه استارتی به آمار احتمالات خواهیم داشت. در واقع آمار و احتمالات مهندسی، حتما هم یه استارت به جبر خطی خواهیم داشت یا برای هوش مصنوعی خواهیم. AI رو قبل از اینکه استارت کنیم دوتا رو کامل بررسی میکنیم و AI رو قبل از پایتون اینا رو که ما بگیم وب یاد بگیرید بزنید باهاش، حتما نمیتونید سمت بعد AI و بعد هم بحثای حالا دیگه AI خودش خیلی بزرگ هستش. یعنی امسال من سال 1400 بنا دارم کلی، یعنی بنا دارم همه اینا رو بگم. خب این لاراول شاپ حالا انشالله میتونه بزرگتر بشه، یعنی لاراول بیاد مثلا با ریاکت پاتی بشه، لاراول بیاد پاتی بشه. نمیدونم سال میتونم کار رو انجام بدم یا نه، ولی تلاشم هستش که انجام بشه و حتما یعنی تا آخر امسال من حداقل یه دونه از اینها رو شروع کرده باشم. حالا تو سال 1400 مثلا شما جبر خطی و AI رو اینا رو هم بگیم قبل از اینکه در واقع حالا نمیدونم، ولی خب این چیزایی که الان اینجا نوشتم خیلی میتونه بزرگ بشه و خیلی تحقیر کنم، ولی گفته خواهد شد. خب مطمئن باشه من به عمدم اینجا گذاشتم، لینک های ورود به کلاس های من هستش تو دانشجو به هم گذاشتم اینجا که همیشه جلو چشم باشه و ببینمش جا رو هم من سعی کنم داشته باشه. خب همه تو فکر کنم فرانت و لاراول PHP اینا به حد معمولی یاد گرفتی، ولی خب ببینید من اینجا دیگه مثلا نمیدونم این چیزا رو وارد کنم. خیلی دوست دارم مثلا سی پلاس QT اینا رو هم بیارم با هم دیگه کار بکنیم، ولی احتمالاً اونا میره دیگه مراحل آخری، یعنی وقتی که اینا رو من بتونم تمام کنم مثلا 2 سال 3 سال حتما تایم میذارم بحث QT بحث گیمینگ اینا رو کار کردم. من قبلا الکترونیک کار کردیم تا یه حد خیلی زیادی توی در واقع رباتیک خود دانشگاه خارجی هست، رباتیک عرض و رباتیک الکترونیک رو میشناسم، مثلا ABR رو آرم رو اینا رو تا یه حد با رسم پایدار حتما سعی میکنیم اینا رو آفیماش رو در حد اینکه بتونید شما یاد بگیرید و باش پروژه درست کنید حتما پیاده کنید. خب هدف اینه، هدف یعنی تا 5-6 سال آینده در واقع این شکل هستش که این کار رو انجام میشه و انجام هم خواهد شد، قرار نیستش که انجام نشه. خب این در واقع چیزایی بود که می‌خواستیم شروع انجام بشه. تو سال 1400 نوشته و هدف‌ها رو من قبلا آماده کرده بودم ولی اینجا باز نوشتم که داشته باشیم. خب یه وبسایتی بود که ما سریع قبلا در موردش کامل صحبت کردیم.
کامل گفتید چیه و تمام صفحات شدید به چه صورت یه در واقع چی میگن یه دیتابیس داره و روی گزینه اکسپورت که بزنید همین اکسپورت رو بزنید مال شما احتمالاً اینطوری آلبوم میاره به خاطر برنامه روی گزینه گو که بزنید براتون دانلودش میکنه معلومه نگاه کنید الان من مثلا سومیش رو زدم دیگه میتونید درگ اند دراپ کنید بندازید تو صفحه من اینجا قرارش دارم یه سری فایل من دارم پروژه‌ای که طراحی میکنم یا میذارمشون توی سالی که کاری که انجام دادم اسم ایشون پروژه کمپانی بوده ایشون اینجاست و اسمش اینه من این پروژه رو زیپش میکنم و اینجا به صورت زیپ قرارش میدم حالا باشه که میزنم تا زیپش میزنمش توی صفحه همه اینها رو بعد دیتابیس همه اینها رو میاد کنار هم دیگه قرار میدم زیپشون میکنم و میدارمشون توی هاست دادم اسم دامنه‌ای که ما خریدیم برای شرکت خارجی بوده حالا که بچه های هستش اون طرف بوده خاص درش مثلا اسمش بوده e-business-company.com یه همچین وبسایت خواستن که براشون زدیم زیاد انشاءالله لینک پیدا کنید مثلا بچه ها اون طرف میتونن براتون یه پیپل خیلی ساده میتونید اینجا بسازید و مثلا اون طرف همچین چیزایی رو بخواد طراحی کنه شاید بین 1500 پوند 2000 پوند مثلا میگیرن شما میتونید با خیلی قیمت پایین‌تر مثلا 500 پوند یا مثلا 300 پوند الان پوند فکر کنم 34 بگیرید و یه طراحیش میکنم سخت هم نیست ببینید که مثلا این اومد توی 2 هفته اومدم تا الان گذاشتم یک ساعت 2 ساعت مثلا یه روز در میون هم نوشته میشه یعنی سال میتونید بنویسید و برای خودتون کسب درآمد میکنید پس میشه این در واقع اسم دامنه است ما از یه وبسایت خرید میکنیم به نام هاست و سایت هاست‌ها یا وبسایت کوچیکی که دارن دامنه‌های کوچیکی که دارم یا وبسایت کوچیکی هستش میام از اینجا خرید میکنم خوبه و میتونید استفاده کنید ازش همینطور سرویس ها زیاد هم مثلا اون سرویس هایی که الان مثلا جدید خریدم و اومده مثلا ایشونه قرمز گذاشته میگه که ایشون SSLش در همچه چیزی مال دهنچش هم این اومد به این شکل و میذاریم رو هاستش که بیاد تو این قسمت الان بزنید بیاد هاست با دامنه در واقع اوکی شدن و شما میتونید روی گزینه ورود به cpanel بزنید و بریم استپ استپ کارهایی که مربوط به بردن سایت بالا هستش تو لاراول رو انجام امیدوارم cpanelش اوکی شده باشه الحمدلله اوکیه بیاید توی گزینه اولین کاری که میکنید این هستش که در واقع بگم MySQL دیتابیس اولین کاری که میکنید این هستش که دیتابیس و یوزرتون رو میسازید عین همین چیزی که اینجا بودش میومدید توی خانه که میزدید و مثلا دیتابیس رو میساختید و میومدید در واقع تیبلاتون رو میساختید و از طریق دارابل از طریق مایگریشن من میام اینجا اولین کاری که میکنم اسم دیتابیس هم میسازم مثلا اسمش ازش بیزنس من اسمشو میذارم بیزنس الکد همینجوری اسم روش هرچی خودتون دوست دارید این که به من ربطی نداره من میام اینجا این رو میزنم و میگم یه همچین چیزی رو برای من ساختی دست درد نکنه خب اینا نگاه کنید یه فایل میسازید فعلا تا سایت بره بالا من اینجا می‌نویسم مثلا چی بنویسم دیتا خب میشه اسم دیتابیسش اینجا برمش بک میزنید بعد میرید سراغ یوزرش خب میگه الان یه اخطاری بهت میده میگه که ببین دیگه نمیتونی بسازی منم میدونم چون در واقع دیتابیس خریدم این شکل هستش الکد رو اینجا قرار میدم میگه پسورد من میگم یه پسورد برام جنریت کن پسورد رو کپی کنید چی داشته باشید
این میشه یوزر تو یا تو یوزر تو رو گذاشتی دیگه. اینجا یوزر تو یه مقدار میشه که حالا برمی‌داریم میرم پس ورد تو خواهد رو توان ندارم. اینجا یوز پسورد رو میزنیم میگه 100% اوکی، یک یوزر رو هم میزنیم. البته این یوزری که اینجا داریم ساختم معمولا یوزر و توی اونایی که برنامه سیستمش میدن یوزر دیتابیس رو یکی میزنن که مخاطب نیاد. بک میزنیم و در نهایت میاد این دوتا رو با هم دیگه وصل میکنیم. اد یوزر تو دیتابیس رو میگن که با هم وصل میشن. میزنید این در واقع آل privilege رو میزنید و روی میک چینج کلیک میکنید اوکی بشه. اوکی شما بک رو میزنید و میایید برید توی همون هوم. این گزینه هوم اینجا کلیک بکنید میاد توی پیچ مای ادمینتون این هم ریمایند ایتر رو بزنید. یعنی پی اچ پی مای ادمینتون دقیقا شاید پی مای ادمین اینجا فرق. حالا اسمش رو ببینید عوض شده اسم دیگه. اینجا شما اکسپورتی ندارید اما ایمپورت دارید. یعنی اینجا روی در چوز فایل کلیک میکنید تو دسکتاپتون. من یه فایلی داشتم اسمش هم وبسایت اسکیول روش کلیک میکنید هیچ کاری نمیخواد بکنید گل میزنید تمام دیتا رو و جداولی که توش ساخته شده رو اینجا رو میزنید. منتظر میشید تا این کار انجام بشه. انجام که شد بریم تو فیلم بعدی برای پارگذاری برنامه توی مسیرمون و یه نوع دپلوی جدید رو کار بکنیم قرارش شد. منتظر میشم تا قرار بگیره. میبینید که به همین راحتی قرار گرفتن. همون دیتایی که الان اینجا داره مثلا تو اباوت اگر بگید دیتایی که مثلا اینجا هستش الان میاد تو همون نمایش. خب بریم تو فیلم بعدی.